بعد از قیامت تمام جانداران روی عالم نست و نابود می‌گردد و دنیا به آخر می‌رسد. فقط پیش از این روز دهشت‌آور علامت‌های باید رخ دهند. این علامت‌ها باشد در حدیث‌ها و آیات‌ها آمده شدند. حاضر برای شما یک چند علامت‌های خرد و کلانی که پیش از به آخر رسیدن دنیا روی می‌دهند پیشکش می‌کنیم. آدمان در ساختن بیناهای بلند آشیانه با یکدیگر رقابت می‌کنند. بسیاری آدمان از حیات خود قانع نمی‌شوند و کوششی به جان خود سوی قصد را می‌کنند. از همین سبب خودکشی زیاد می‌شود. طبیعت به ظلم انسانیت عصیان می‌بردارد. با گذشت زمان رویدادهای ناخوشی طبیعی زیاد می‌گردد. همجنس بازی در بسیار دولت‌ها می‌افزاید. از عبدالله ابن عباس روایت شده است فرمود با رسول خدا برای زیارت حج رفته بودیم و حضرت بعد ادای مراسم حج فرمودند که می‌خواهید از علامت‌های قیامت برایتان بگویم. سلمان فارس که از همه به رسول خدا نزدیک بود گفت بله ما را خبر کن. رسول گرامی فرمودند که یکی از علامت‌های قیامت این ضایع کردن نماز است، یعنی نماز از بین می رود و مردم از قفای شهوت و هواهای نفسانی پیروی میکنند. مال مقامش بلند می شود و مردم آن را تعظیم می کنند. دین به دنیا فروخته می شود. شخصانی با ایمان گناه را می بینند آشکار و اما نمی توانند پیش آن را بگیرند. حضرت فرمودند ای سلمان در نزدیکی قیامت پادشاهان ظالم رعیت خواهند کرد. آدم خائن امانتدار میگردد و آدم امانتدار خائن اعلان میگردد. دروغگو را راستگو میگویند و راستگو را به دروغگو میبرارند. ای سلمان در آن زمان زنها به پست و مقام میرسند و کودکان بر فراز منبر میروند و دروغ گفتن یک نوع با عقل بودن تصور میگردد. فرزند به پدر و مادرش جفا میکند ولی به دوستش محبت میکند و ستاره دنباله‌دار طلوع میکند. بدان ای سلمان در آن زمان زن با شوهرش در تجارت شریک میگردد و باران در فصلش نباریده در فصل گرما میزند و همه سخت خشمگین میگردند. کمبغل تحقیر میگردد و نه حرمت خود میماند و نه حرمت بزرگسالان. دهان همه پر از فحش و حقارت میگردد. در آن هنگام مردان به مردان کفایت میکنند و زنان به زنان کفایت میکنند. پدر به دخترش چشم علو میکند و بعضی‌ها به پسر خود. مردان به زنان مانند میگردند و زنها به مردان و زنان هم مرکب سوار میگردند که از طرف امت من لعنت خدا بر آنها بود. بدون ای سلمان در آن هنگام مسجدها همه طیله‌کاری میشوند آنچنان که کلیساها و معبدهای یهودی ها. قرآنها فقط زیوت آلود میگردند. صف نمازخوان‌ها زیاد میگردند ولی دلخواه نسبت یکدیگر خشمگین. بدان ای سلمان در آن هنگام مردان و پسران امت من خود را با طلا آرایش میدهند و لباسهای خریر میپوشند و پشت پلنگ مال خرید و فروش میگردد. بدان ای سلمان در آن هنگام ریبا فایز همه جا را فرا میگیرد و یک عمل آشکار میگردد و معاملات با غیبت و رشوه انجام میشود و دین خوار و دنیا مرتبهش بلند میگردد. بدان ای سلمان در آن هنگام طلاق زیاد میگردد و آوازخوانان و سرایندگان زیاد میگردند. بدان ای سلمان در آن زمان یعنی نزدیکی قیامت بایهای امت من فقط برای استراحت و تماشا به حج میروند و طبقه میانه برای تجارت و کمبغلان برای خودنمایی به حج میروند. در آن هنگام زینازادگان خیلی زیاد میگردد با قرآن آوازخوانی میکنند. بدان ای سلمان مردم در آن روز آشکارا گناه میکنند و دروغ آشکارا به پرده میگردد و مردم شطرنج و نرد و موسیقی را کاری پسندیده میحسابند. بدان ای سلمان در آن زمان توانگر هیچ کمک به نادار نمیکند، مثل اینکه گدای در کجا دو جمعه میایستد و کسی به دست او چیز نمیگذارد. و در آن روز مردم برای خانه های بلند آشیانه ساختن با همدیگر مسابقه میکنند. اینک رسیدیم باز به انجام یک نوار دیگر. تا نوارهای دیگر خدا نگهبان همه ما و شما.